0 صفر 1 یک 2 دو 3 سه 4 چهار 5 پنج 6 شش 7 هفت 8 هشت 9 نه 10 ده 11 یازده 12 دوازده 13 سیزده 14 چهارده 15 پانزده 16 شانزده 17 هفده 18 هجده 19 نوزده 20 بیست 21 بیست و یک 32 سی و دو 43 چهل و سه 54 پنجاه و چهار 65 شست و پنج 76 هفتاد و شش 87 هشتاد و هفت 98 نود و هشت